چی شده؟ بیا با هم دیگه به ماشین دستور بدیم برقصه برام. نه بابا. بله. آماده این؟ بله. یه بار دیگه بیا بالا بیا بالا. حالا به تو دستور میدم بیا به سمت بالا. بچه ها تمام سیستم این ماشین با این کنترل بالا پایین میره و این سیستم صوتیش تنظیم میشه. نورپردازی رو ببین. درسته که چیزی به اسم صندوق عقب نداره ولی با سیستم صوتیش یه پارتی 500 نفره رو جواب میده.